دیجیتال مارکتینگ یا بازاریابی دیجیتال یعنی که ما بیایم از طریق ابزارهای آنلاین، از طریق سایت، از طریق اینترنت، از طریق سوشال مدیا بیایم کسب و کار خودمون رو به آدم‌ها معرفی بکنیم. توی ویدیوی مربوط به تعریف مارکتینگ گفتم که مارکتینگ به نوعی وصل کننده محصول ما به مشتری ماست. حالا توی دیجیتال مارکتینگ این ارتباط رو از طریق چند ابزار و تکنیک توی دنیای اینترنت ایجاد می‌کنیم. دیجیتال مارکتینگ چند تا بخش اصلی داره: بازاریابی اینترنتی، بازاریابی محتوا، بازاریابی موتور جستجو، بازاریابی رسانه‌های اجتماعی و بازاریابی ایمیلی. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو دنبال میکنید. توی این قسمت فوربو میخوام در مورد تعریف دیجیتال مارکتینگ بگم. خب من توی قسمت‌های قبلی یه بار به صورت کامل در مورد تعریف‌های خود مارکتینگ یا بازاریابی توضیح دادم و خیلی خلاصه گفتم که بازاریابی مجموعه‌ای از کارهاییه که ما برای معرفی محصولمون به مشتری انجام میدیم. 50 سال پیش یه شرکتی میخواست محصولش رو معرفی بکنه، میرفت توی روزنامه توی بخش تبلیغات یک قسمت رو اجاره میکرد و محصولش رو تبلیغ میکرد. اگر محصولش فیزیکی بود و محصول در واقع فیزیکی میفروخت، کاتالوگ درست میکرد و اون جاهای مختلف میفرستاد. اگر مغازه داشت یکی رو میفرستاد مثلا توی بازار که محصولش رو معرفی بکنه. اگر خیلی اوضاعش خوب بود مثلا تابلوی تبلیغاتی و بیلبورد توی سطح شهر میزد یا مثلا پوسترش رو دم سینما و سالن مثلا کنسرت و اینا میداد دست مردم. الان ما هم برای کسب و کارمون، برای معرفی محصولمون باید همین کارها رو دقیقاً انجام بدیم، ولی به یک شکل دیگه، به شکل دیجیتال، به شکل آنلاین و با ابزارهای جدید. که وقتی میگم محصول دقیقاً منظورم چیه توی یه قسمت به صورت کامل در موردش توضیح دادم که پیشنهاد میکنم حتما اون رو هم ببینید. هدف بازاریابی اینه که مشتری و مصرف کننده رو نسبت به کسب و کار و محصولمون آگاه کنه که در نهایت منجر به دو چیز بشه: اول فروش و بعد برندسازی. توی بازاریابی دیجیتال یا دیجیتال مارکتینگ ما با استفاده از سایت اینترنتی و همینطور سوشال مدیا و ایمیل و موتورهای جستجو مثل گوگل میتونیم خیلی دقیق تر از قبل هدفهای خودمون رو توی بازاریابی بهشون برسیم. تعریف دیجیتال مارکتینگ دقیقاً توی دهه 1990 مطرح میشه، وقتی که سایت‌های اینترنتی داشتن شکل تازه‌ای به خودشون میگرفتن و تبدیل به امکانی برای درآمدزایی میشدن. پس الان ما میخوایم بریم با ابزارهایی که در اختیارمون هست توی اینترنت کار بازاریابی محصولمون رو برای کسب و کارمون انجام بدیم. دیجیتال مارکتینگ زیرشاخه‌های مختلفی داره که توی اینترو این قسمت بهشون اشاره کردم و الان خیلی خلاصه میخوایم بریم با هر کدوم آشنا بشیم که ببینیم چی هستن و هدفشون چیه. شاخه اول دیجیتال مارکتینگ اینترنت مارکتینگ یا بازاریابی اینترنتیه. ما برای اینکه بتونیم توی اینترنت یک بستری برای خودمون داشته باشیم که خودمون رو معرفی بکنیم، نیاز به این داریم که توی اینترنت یک سایت اینترنتی برای کسب و کارمون داشته باشیم. روی سوشال مدیا هم میتونیم این بستر رو بسازیم، ولی طبیعتاً داشتن یک سایت اینترنتی خیلی امکانات بیشتری رو در اختیار ما قرار میده و در واقع پله اولی هست که بقیه پله‌های دیجیتال مارکتینگ روی اون قرار میگیرن. فرض کنید الان یک کسب و کاری دارید که میخواید آنلاینش بکنید، توی فضای دیجیتال در واقع زندهش بکنید. توی اولین قدم باید یک سایت اینترنتی رو برای اون آماده بکنید. در مورد مراحل ساخت سایت اینترنتی هم من توی یکی از ویدیوهای فوربو توضیح دادم که پیشنهاد میکنم حتما اون ویدیو رو هم ببینید. پس توی اولین قدم و اولین زیرشاخه دیجیتال مارکتینگ در بخش بازاریابی اینترنتی ما باید سایت خودمون رو آنلاین بکنیم و رسمیش بکنیم، در واقع کسب و کارمون رو در واقع تبدیل به یک سایت بکنیم و اون رو رسمی بکنیم. استراتژی‌های کلی بازاریابی و تاکتیکایی که میشه استفاده کرد و همینطور تبلیغات هم زیر شاخه‌های دیگه خود بازاریابی اینترنتی هستن که حالا دقیق‌تر توی در واقع قسمت‌های بعدی فوربو در موردشون کامل توضیح میدم. فعلا در همین حد بدونید که بازاریابی اینترنتی مربوط به آنلاین کردن کسب و کارمون از طریق یک سایت اینترنتیه. یکی از مهمترین زیرشاخه‌های دیجیتال مارکتینگ مربوط به محتوا یا کانتنت میشه. بازاریابی محتوا یا کانتنت مارکتینگ یعنی که ما بیایم از طریق محتوا به اون هدفهای اصلی بازاریابیمون برسیم. یعنی با محتوامون محصول و کسب و کارمون رو به مشتری و کاربر اینترنت معرفی بکنیم. محتوا خودش 4 شکل اصلی داره که توی دیجیتال مارکتینگ میتونیم از همش یا یکی دو تا از اونا به صورت خاص استفاده بکنیم. محتوای متنی، محتوای تصویری، در واقع عکس منظورمه، و محتوای ویدیویی و محتوای صوتی. این 4 مدل هستن.
هر کدوم از این مدل‌های محتوا خودشون میتونن بسترهای تخصصی برای انتشار داشته باشن، ولی از همه اونا میتونیم توی سایت در واقع استفاده بکنیم و اونا رو اونجا ارائه بدیم. توی سایت مهمترین مدل محتوای متنی هست، محتوایی که ما میتونیم از طریق تولید اون بازدیدکننده‌های زیادی رو از طریق موتورهای جستجو وارد سایت خودمون کنیم. یه نکته خیلی مهم توی بازاریابی محتوا اینه که قرار نیست ما با محتوامون کار تبلیغ رو انجام بدیم. قرار سرنخ فروش یا لید پیدا بکنیم. قرار آدم‌هایی که اصلا با کسب و کار ما آشنا نیستن رو با کسب و کارمون آشنا کنیم تا بعداً توی فرآیند قیف بازاریابیمون که بازم در مورد اون توی قسمت قبلی توضیح دادم اونا رو تبدیل به مشتری کنیم. ما با تولید محتوا در مورد موضوعاتی که به کسب و کار و محصولمون مرتبط میشن میتونیم افرادی که به اون حوزه علاقه‌مند هستن رو جذب کسب و کارمون بکنیم. توی سایت با محتوای متنی خیلی میتونیم این کار رو خوب انجام بدیم و از طریق گوگل بازدیدکننده بگیریم. ولی برای اینکه بتونیم از گوگل بازدیدکننده به دست بیاریم باید با موتورهای جستجو آشنا بشیم. بازاریابی موتور جستجو یا Search Engine Marketing یا SEM سومین زیرشاخه دیجیتال مارکتینگ میشه که توی اون باید با خود موتور جستجو و نحوه کارکردش آشنا بشیم. همین اول کار بگم که ما با گوگل کار داریم. با اینکه از موتورهای جستجوی دیگه مثل بینگ هم ممکنه بازدیدکننده به دست بیاد، ولی به صورت عمومی همه از گوگل استفاده میکنن و واسه همین وقتی میگم گوگل بدونید دیگه منظورم کلا خود موتورهای جستجو به صورت کلی هست. خب گوگل یک سری سازوکار برای نمایش سایت ها توی خودش داره. یه سری الگوریتم داره، یک سری تکنیک داره که ما باید توی این بخش از دیجیتال مارکتینگ باهاشون آشنا بشیم تا کاری کنیم که گوگل سایت ما رو توی صفحه نتایج خودش توی SERP توی Search Engine Result Page نشون بده. به بهینه کردن سایتمون برای موتورهای جستجو میگن Search Engine Optimization یا SEO که ممکنه به اسم SEO هم توی منابع فارسی در موردش شنیده باشید. چند تا چیز رو باید بهشون توجه داشته باشیم. اول اینکه وقتی میگم سایت رو باید بهینه کنیم منظورم تک تک صفحات اونه و وقتی میگم گوگل ما رو توی صفحه نتایج خودش نشون میده منظورم کل سایت نیست و باز هم منظورم تک صفحه سایت ما است. تک صفحه سایت ما توی یک کلمه کلیدی. کلمه کلیدی یا کیورد اون عبارتی است که کاربر توی گوگل سرچ میکنه. ما باید صفحه سایتمون رو برای یک کلمه کلیدی خاص بهینه بکنیم. یعنی وقتی کسی مثلا سرچ کرد که آموزش کار با مثلا میکروفون، دقیقاً اون صفحه از سایت ما که توش در مورد نحوه کار کردن با میکروفونا رو توضیح دادیم باید بیاد بالا. نتایج گوگل مدام تغییر میکنه و بر اساس تجربه هر کاربر توی سرچ کردن و گذشته و تاریخچه‌ای که داشته میتونه متفاوت باشه و سایت‌های مختلفی رو آدم‌ها توی کلمه کلیدی‌های یکسان بالا پایین اونا رو در واقع ببینن و رتبه قطعی و 100% و ثابت ما نداریم. شما اگر مثلا زیاد روی ویکی‌پدیا بزنید، وقتی در مورد چیزی سرچ میکنید مثلا برید دنبال ویکی‌پدیا بگردید و اون رو باز بکنید، گوگل بعد یک مدت دیگه میفهمه شما دنبال ویکی‌پدیا هستید و وقتی چیزی رو سرچ میکنید اگر ویکی‌پدیایی در واقع ویکی‌پدیا صفحه‌ای واسش داشته باشه اون در واقع سایت رو به شما بالاتر از بقیه نشون میده. اینطوری گوگل نتایج رو به نوعی شخصی سازی میکنه. حالا اینکه دقیقاً باید چیکار بکنیم که سایتمون و صفحه‌مون رو بهینه بکنیم بازم توی قسمت‌های بعدی توی قسمت‌های تخصصی در مورد خود SEO توضیح میدم. فقط اینم بدونید که بازاریابی موتور جستجو یا همون سرچ انجین مارکتینگ بجز بهینه سازی موتور جستجو یا SEO یه بخش تبلیغات کلیکی یا PPC هم داره. خود موتورهای جستجو مثل گوگل یه بخش تبلیغات هم دارن که شما میتونید بدون اینکه اون بهینه سازی رو انجام بدید به گوگل پول بدید تا در واقع سایت شما رو روی اون کلمه کلیدی که میخواید جزو رتبه‌های اول نشون بده. حالا در مورد این موضوعات توی قسمت‌های بعدی کاملتر توضیح میدم. بخش بعدی توی دیجیتال مارکتینگ مربوط به ایمیل مارکتینگ یا بازاریابی ایمیلی میشه، جایی که ما باید یک دیتابیسی از مشتریهای احتمالی خودمون درست بکنیم. توی قسمت مربوط به بازار هدف در مورد تکنیک‌های اون توضیح دادم، این که مثلا بعد از اینکه کاربر به سایت ما اومد باید بتونیم یک اطلاعاتی رو ازش بگیریم تا بتونیم اون رو دوباره به سایت برگردونیم. یکی از ابزارهایی که میتونیم این برگشتن به سایت رو باش انجام بدیم ایمیله. ما الان از طریق محتوایی که توی بخش دوم دیجیتال مارکتینگ یعنی بازاریابی محتوا تولیدش کردیم و با استفاده از تکنیکایی که توی بخش سوم یعنی بازاریابی موتور جستجو استفاده کردیم و تونستیم یک سری کاربر رو به دست آوردیم، یک سری بازدید کننده میان توی سایت ما و به روش‌های مختلف مثل اینکه بگیم
ایمیلتون رو بدید تا ما براتون خبرنامه ارسال بکنیم، ایمیلتون رو بدید تا براتون یک فایل مثلا آموزشی رایگان ارسال بکنیم، ایمیلتون رو بدید که کد تخفیف بفرستیم. با استفاده از این مدل ها میتونیم ایمیل کاربرها رو بگیریم و ازش برای برگردوندن اون کاربر به سایت و همینطور اطلاع رسانی بازم در راستای همون هدف استفاده بکنیم. بخش آخر توی دیجیتال مارکتینگ مربوط به سوشال مدیا میشه، بازاریابی رسانه‌های اجتماعی یا به اختصار SMM. دو تا رویکرد متفاوت ما میتونیم نسبت به سوشال مدیا داشته باشیم. توی پرانتز بگم که وقتی میگم سوشال مدیا منظورم فیسبوک، توییتر، توی پرانتز X و اینستاگرام هست. در واقع سوشال مدیاهای اصلی. تلگرام هم خیلی سعی داره که به عنوان یک سوشال مدیا شناخته بشه، نه یک پیام رسان، ولی به صورت کلی من همچنان منظورم از سوشال مدیا اون سه تا سوشال مدیای اصلی هست. اون دو تا رویکردی که گفتم ایناست. اول اینکه میتونیم مثل ایمیل با سوشال مدیا رفتار بکنیم، یعنی ازش به عنوان ابزاری استفاده بکنیم که کاربر رو در ارتباط با محصول کسب و کارمون نگه میداره تا بعداً بتونیم دوباره کاربر رو کاری بکنیم که کاربر به سایت و کسب و کار ما برگرده. به جای اینکه بگیم مثلا بیا ایمیلت رو به من بده تا یه چیزی برات ارسال بکنم، میتونیم بازدید کننده ها رو با همین تکنیک به صفحات سوشال مدیای خودمون بکشونیم و اونجا بهشون در مورد محصول و کسب و کارمون اطلاع رسانی بکنیم. یه رویکرد دیگه میتونه این باشه که کلا بستر کسب و کارمون رو بذاریم روی سوشال مدیا. توی بخش اول در مورد بازاریابی اینترنتی گفتم که باید یک سایت اینترنتی داشته باشیم. میتونیم اینطوری به کسب و کارمون نگاه کنیم که به جای یک سایت یک صفحه در اینستاگرام باشه. طبیعتا خیلی کارها رو دیگه نمیتونیم انجام بدیم، مثلا بازاریابی محتوا و بازاریابی موتور جستجویی که خیلی به هم گره خوردن رو دیگه توی سوشال مدیا نمیتونیم داشته باشیم. یه بخشی از محتوا رو روی سوشال مدیا میتونیم کار بکنیم مثل ویدیو، ولی اون بستری که توی سایت داریم رو طبیعتا نمیتونیم داشته باشیم. ولی داشتن یک صفحه توی سوشال مدیا به عنوان بستر اصلی کسب و کار چیزی است که الان داره مخصوصا توی ایران استفاده میشه و رایج داره میشه و شما هم میتونید به همین شکل از سوشال مدیا استفاده بکنید. حالا توی ویدیوهای بعدی من دقیق‌تر در مورد تفاوت و ویژگی‌های مثبت و منفی هر کدوم بیشتر توضیح میدم. خب اینم از معرفی دیجیتال مارکتینگ و بخشای اصلی که داره. توی قسمت‌های بعدی هر کدوم از این مواردی که گفتم رو کاملتر توضیح میدم، پس حتما فوربو رو دنبال داشته باشید.